سایه‌های خیانت راوی داستان‌های واقعی زندگی هاست. هرگز فکر نمی کردم پسردایی شوهرم دلیل خیانتم بشه. زهره هستم، دختری که توی یه روستای کوچیک به دنیا اومدم، جایی که صدای خروس و بوی نون تازه صبحمون رو می ساخت، جایی که خورشید همیشه زودتر از ما بیدار می شد و سایه درخت های بلند تا دم در کلبمون کشیده می شد. روستای ما ساده بود، با آدمهای ساده تر. یه دنیای کوچیک کوچیک داشتیم که توش همه چیز معلوم بود، حتی رویاهایی که از کوچیکی توی سرمون میچرخید. بابام کشاورز بود و هر روز با دستهای خاکی از مزرعه به خونه برمیگشت. مامانم یه زن زحمتکش بود که هر لحظه عمرش رو تو آشپزخونه میگذروند و همیشه با دستهای زبرش برامون نون میپخت. از بچگی به کار عادت کرده بودم. تو همون سالهای کودکی دلبستگی‌های کوچیکی تو دلم شکل گرفت. شاید واسه همین بود که تو دنیای کوچیکم هیچ وقت فکر نمی کردم زندگی جور دیگه ای هم باشه. حسین پسر همسایمون یکی از اون دلبستگی ها بود. تنها پسر یه خانواده زحمتکش. از همون بچگی همدیگر رو میشناختیم و با هم همبازی بودیم. تو کوچه های خاکیمون دنبال هم میدویدیم. وقتی بارون میومد قایق های کاغذیمونو توی جوی آب مینداختیم. حسین همیشه یه حس امن برام داشت. وقتی بزرگتر شدیم خانواده ها تصمیم گرفتند ما رو به عقد هم در بیارند. راستش من اولش می ترسیدم. هنوز دلم تو دنیای کودکی بود. از اینکه بچگیمو پشت سر بذارم و پا توی دنیای زناشویی بذارم. اما میدونستم حسین مرد قابل اعتمادیه. حسین مرد زحمتکشی بود. ما همدیگر رو میشناختیم. شاید بهتر از هر کس دیگه ای میدونستیم کنار هم زندگی سختی داریم، ولی خوشبختی رو تو ساده ترین چیزها پیدا می کنیم. اولین سال ازدواجمون پر از سختی بود، اما شاد بودیم. حسین همیشه آرزو داشت یه روز از روستا بریم و توی شهر زندگی کنیم و یه زندگی بهتر برای خودمون بسازیم. از صبح تا شب کار میکرد. تو زمین کشاورزی باباش بود و هر پولی که در می آورد برای آیندمون کنار میذاشت. بالاخره بعد از چند سال با پولی که با زحمت جمع کرده بودیم تصمیم گرفتیم بریم شهر. وقتی وارد شهر شدیم اولین بار که تو خیابونای شلوغ و پرنور قدم می زدم احساس می کردم وارد یه دنیای دیگه شدم. خیابونهای پرنور، ساختمونهای بلند، ماشینهای لوکس، آدمهایی که همه عجله داشتند. انگار همه توی یه مسابقه زندگی می کردند. دنیایی که همه چیزش برق می زد. اما تو دلم چیزی سنگین بود. با همون مقدار پولی که جمع کرده بودیم یه خونه کوچیک تو حاشیه شهر پیدا کردیم. حسین بعد از چند ماه توی کارگاه ساختمونی مشغول به کارگری شد. هر روز صبح زود میرفت و شب خسته و عرق ریزون برمیگشت. منم خونه میموندم و سعی میکردم با این دنیای جدید کنار بیام. تو همین دوران بود که آرمان پسردایی حسین وارد زندگیمون شد و یه روز به خونمون اومد. آرمان یه جورایی با حسین فرق داشت. بچه شهر بود، تحصیل کرده، خوشتیپ و همیشه بوی عطر میداد. لباسهای شیک میپوشید. حتی بوی عطرش تا چند دقیقه بعد از رفتنش تو خونه میموند. حرف زدنش یه جورایی جادو داشت. وقتی برای اولین بار اومد خونمون یه نگاه به حسین انداختم که با لباسهای کارش
خسته روی زمین نشسته بود و بعد به آرمان نگاه کردم که داشت با خونسردی درباره شهر و امکاناتش حرف میزد که زندگی توی شهر یعنی لذت بردن از چیزهایی که دوست داری. ناخودآگاه به فکر فرو رفتم. نمیدونم چرا. یه حس عجیب تو دلم افتاد. آرمان کم کم بیشتر به خونمون می اومد و به همون سر می زد. هر بار با خودش یه عالمه داستان تازه از شهر و خوشگذرونی‌هاش می آورد. درباره سفرهاش، مهمونی‌ها، دوستاش. یه بار وقتی حسین دیرتر از همیشه از سر کار برگشت، آرمان روبروم نشست و با یه لبخند عجیب گفت: زهره، تو خیلی بیشتر از این زندگی حقته. چرا باید خودتو تو این 4 دیواری کوچیک زندونی کنی؟ من میتونم دنیات رو عوض کنم. حرفش مثل یه زنگ تو گوشم پیچید. اون شب تا خود صبح خیلی فکر کردم. نکنه واقعا حق من بیشتر از این باشه؟ نکنه این زندگی که دارم همون چیزی نیست که میخواستم؟ از یه طرف به حسین نگاه میکردم که خسته و کوفته روی زمین خوابش برده بود و از طرف دیگه صدای آرمان توی گوشم میپیچید. نمیدونم چرا. یه حس عجیبی تو دلم افتاد. انگار اون همه سال تلاش و زحمت دیگه برام کافی نبود. میخواستم چیزی بیشتر از این زندگی داشته باشم. چند وقت گذشت و آرمان کم کم رابطمون رو جدی تر کرد. برام کادو میگرفت. لباس، عطر، حتی یه گوشی موبایل. من هیچ وقت همچین چیزهایی رو تو زندگیم ندیده بودم. تو روستا این چیزها یه رویای دور بود، ولی حالا درست جلوی چشمام بود. یه عطر شیک توی یه جعبه مخملی. اون موقع نمیفهمیدم که این فقط یه شروعه. آرمان هر بار بیشتر منو به خودش نزدیک میکرد. حرفهاش، هدیه‌هاش، نگاهاش، همه اینا کم کم دلمو از حسین دور کرد. یه شب که حسین سر کار بود، آرمان اومد خونمون. اولش معذب بودم، ولی اون با خونسردی اومد نشست و شروع کرد به حرف زدن. گفت: زهره، تو باید خوشبختی رو پیدا کنی. من کنارتم. اون لحظه چشمام بسته شده بود. صدای عقل تو سرم خاموش شد. همون شب هر چیزی که فکر کنید بینمون شروع شد. چند ماه رابطه پنهانیمون طول کشید. در کنار آرمان لذت دنیا رو داشتم. اما اون شب لعنتی، شبی که حسین زودتر از همیشه به خونه برگشت و من و آرمان تو خونه تنها بودیم، وقتی در رو باز کرد و ما رو با هم دید، دنیا رو سرم خراب شد. اون لحظه حتی نمیتونستم نگاش کنم. چشماش پر از خشم و دلشکستگی بود. صدای داد و فریادش مثل پتک روی سرم میخورد. حسین هیچ وقت اونطوری نشده بود. به هم گفت گم شو و منو از خونه بیرون کرد. آرمان از ترسش از پشت سرم مثل موش در رفت. هیچ حرفی نزدم. انگار لال شده بودم. نمیتونستم به روستا برگردم. آبروم رفته بود. از حسین جدا شدم. بعد از اون زندگی من تغییر کرد. رفتم خونه یکی از دوستام. چند ماه گذشت و فهمیدم آرمان هیچ قصدی برای ادامه رابطه نداشته و قصدش جدی نبوده. اون فقط دنبال هیجان زودگذر بود. وقتی این موضوع رو فهمیدم که دیگه خیلی دیر شده بود و حسین ازم جدا شده بود و من مونده بودم و تنهایی. الان هر شب با خودم فکر می کنم به این که چطور به کسی که بهترین رویای عمرش رو پای من گذاشته بود خیانت کردم. شاید شهر برای من جای درستی نبود. شاید زرق و برقش چشمامو کور کرده بود. ولی دیگه فایده ای نداره. من هر روز با عذاب وجدان می خوابم و هر صبح
با کابوس خیانتم بیدار میشم.